سلام بر شما، به این صفحه ویژه خوش آمدید. شب گذشته خیابان‌های شهرهای مختلف ایران شاهد تظاهرات و شعارهای تند معترضان علیه سپاه و شخص آیت الله خامنه‌ای بود. گلوله و گاز اشکاور شلیک شد. خبرهایی می‌رسد که همین حالا هم تجمعاتی در برخی شهرها و دانشگاه‌ها برقرار است. اینها تنها بعد از بحران‌های فراوان که در روزهای گذشته شاهدش بودیم، چند هفته بعد از اعتراضات آبان. جمهوری اسلامی با چالشی بزرگ روبروست. فشار از خارج، بحران بی‌اعتمادی در داخل که بعد از شلیک به هواپیمای مسافری و دروغ و پنهانکاری در مورد آن به اوج خود رسیده و اعتراضات به وضعیت معیشتی و اقتصادی هم که ادامه دارد. آیا تغییری در درون حکومت ایران محتمل است یا حکومت جمهوری اسلامی در سرازیری سقوط قرار گرفته؟ سرکوب و ادامه وضع موجود تا کجا قابل ادامه است؟ در برنامه دو میهمان داریم. داریوش سجادی، روزنامه‌نگار تحلیلگر مسائل سیاسی ایران از تهران، و اینجا در استودیو مهرانگیز کار، حقوقدان و فعال حقوق بشر. خوش آمدید. میگم به هر دوی شما. بذارید همین سوال رو از آقای سجادی اول بپرسم. به نظر شما ادامه وضع موجود، آقای سجادی، تا کجا قابل ادامه است؟ ابتدا عرض سلام و ادب دارم خدمت شما سرکار خانم قاضی‌زاده و سرکار خانم کار و بینندگان محترمتون، و عرض تسلیت به مناسبت سه اتفاق سنگینی که طی چند روز گذشته افتاد، از ترور سپهبد سلیمانی تا کشته شدن مردم در تشییع جنازه ایشون و متاسفانه سقوط هواپیمای اوکراین، و ابراز همدردی میکنم با عزیزانی که تو این مسائل اقوام خودشون از دست دادن. اما در پاسخ به پرسش شما خانم عزیزاده، اجازه بدین من یک مقدمه کوتاه تاریخی رو ابتداءً عرض کنم خدمتتون که بعد وارد پرسش شما بشم. ببینید، واقعیت قضیه اینه که در سیر تاریخ تحولات سیاسی معاصر ایران، ما از ابتدای صفویه تا اواسط قاجار یک دوران آرامش اجتماعی رو در ایران داشتیم که متأثر از همگونی دو مؤلفه متغیر وابسته و متغیر مستقل، حکومت و هویت جامعه بود که یک همپوشانی مذهبی و هم داشتند. اما از اواسط قاجار که فرهنگ غربی وارد دربار ایران شد و بخصوص بعد از مشروطه، ما مواجه شدیم برای نخستین بار حکومت در ایران با نفی نظام مذهبی که تا قبل از اون حلا علیه حال پادشاه ظل الله تلقی میشد، اما از بعد از مشروطه حکومت سکولاریزم در ایران روی کار آمد، بخصوص در دو دوران پهلوی ها، رضا پهلوی و محمد رضا، و در این دوران بود که حکومت به اعتبار وابستگی عقیدتی و فرهنگی و فکری خودش به سکولاریزم، یک دو نگاه تخفیف گرایانه و تحقیر گرایانه به جامعه مذهبی داشت. این انباشته شد این نگاه تا اینکه در بهمن 57 وضعیت سوئیچ شد به نوعی، و این بار مذهبیون بودن که تونستن حکومت رو در دست بگیرن و نیروهای سکولار به حاشیه رانده شدن. این حاشیه رانده شدگی منجر به این شد که در ایران یک گسل بسیار جدی رو ما مشاهده کنیم که این گسل اکتیو شد، فعال شد، و به این اعتبار میخوام بگم که درگیری‌های اخیر چیز خلق و سائه نیست. تا 40 سال گذشته این بدنه از جامعه که بنا به هر دلیلی دلبستگی به نظام جمهوری اسلامی ندارن و به اعتبار تعلق خاطر فرهنگی و فکریشون به سکولاریسم، همواره در مترصد به زنگاه‌هایی بودن که آقای سجادی، در مورد شمار این افراد صحبت می‌کنیم. احتمالاً حتماً از آغاز جمهوری اسلامی افرادی بودند که با نگرش اسلامی و همپایگی و همراهی دین و حکومت مسئله داشتند، اما الان به نظر میرسه که تعداد قابل توجهی از بخش‌های مختلف جامعه چنین باوری دارند. عرض من این بود که حالا صرف نظر از عدد، بحث این بود که اینا تریبون نوشتن در خرداد 76 با آمدن دولت اصلاحات. برای نخستین بار این طیف از جامعه تونستن تریبون دار بشن و حرف بزنن و اعتراض کنن، کما اینکه در 78 نخستین اعتراض رو شاهد بودیم که شعارها شعارهای تند شد، و همینطور که رفتیم جلو این شعارها ساختار شکنانه شد تا 88. 88 یکی از جدیترین و سنگینترین برون ریختهای اعتراضات اجتماعی همین قش بود که متاسفانه بنا به دلایلی که الان جاش توی برنامه شما نیست، اون زخم ناسور شد، ترمیم نشد، و کلان ترشابه این زخم ترشح شده و میشه، و همونطور که از گرم در بزنگاه‌های مختلف مترصد اعتراض اجتماعی بوده به هست که تا همین آخر. یعنی خواهم بگم که همین تراژدی سقوط هواپیما هرچند تأسف‌باره، اما ماهیت قضیه این که اون قیز انباشته شده، این اقشاری که بنا به هر دلیل دلچرپین هستند از نظام جمهوری اسلامی، بر بهانه حال یه موقع سش جنازه آقای پاشایی باشه، یه موقع باخت از
آژانسی باشه، در کل ایران باشه، در مجموع به عنوان یک نگاه آسیب شناسانه ماهیت قضیه بازگشت به این قضیه قضیه داره که در نظام ایران یک گپ، یک گسری است که عدم تجانس ساختاری داره. و این عدم تجانس ساختاری من به آکواریوم تشبیه میکنم که اگه جمله من جمله تموم کنم بعد در خدمت شما هستم. ببینید، برای من دموکراسی به مثابه یک آکواریوم. در آکواریوم شما مهمترین چیزی که لازم دارید همگنی محیطه. همین دلیل است که شما نمیتونید ماهی استروژن رو در کنار ماهی آب شور در یک محیط نگه دارید. الان وضعیت ایران هم به همچین حالتی که دو تا طیف داریم که علاوه بر عدم تجانس ساختاری دارن و این عدم تجانس ساختاری به بحران های متعددی مواجه شده که اگر اجازه بدین در ادامه بستم. این اتفاقا بس خیلی جالبه، از ما به اون برمیگردیم، ولی من میخوام اول خانم کار همینجا نظرشون راجع به همین وضعیت و سوالی که اول برنامه مطرح کردم، آیا این وضعیت که بسیاری میگن یک وضعیت سرکوب ادامه دار هست دست کم ظرف ماهای اخیر، حالا بعضی ریشه هاش رو خیلی قبلتر و بیشتر از اون میبینن، قابل ادامه است؟ خب به نظر من نه، ما هم جزو کسانی نیستیم که از ابتدا گفته باشیم نه، ما جزو کسانی هستیم که در همون روندی که آقای سجادی بهش اشاره کردن که سال 62 سالی بود که آقای خاتمی 76 انتخاب شدن، ما تصور کردیم خب با اون انبوه مردم که رفتن همه صندوق های رای و کسانی که هرگز سکولار های، اتفاقا من میخوام این رو توضیح بدم و تاکید کنم، سکولار هایی که اصلا نرفته بودن هرگز و رای نداده بودن، در اون زمان رفتن و رای دادن. و اگر امثال ما که حالا خودمون رو سکولار میفهمیم، اونجا موندن و امیدوار شدن و سعی کردن که با این تغییراتی که به هر حال میتونست بی خشونت باشه ما برسیم به یه سرانجامی، به خاطر این بود که تصور کردیم اون شخصی که بالای هرم قدرت نشسته که آقای علی خامنه ای بودن و هستن، این شخص احترام میگذاره به این انبوه مردم و تصور نمی کردیم که این شخص تازه وقتی این انبوه مردم رو میبینه که بالاخره یه چیزی به نام اصلاحات میخوان، حالا این اصلاحات خوب و بدش با کار نداریم، آدماشو کاری نداریم، خشونت زدایی از رفتار حکومت مهمترین اصلش بود. و پس بنابراین معلوم شد که یه بخش بزرگی از جامعه ایرانی خشونت زدایی از رفتار حکومتی رو میخوان. و خب ما تصور میکردیم و به صورت خیلی منطقی انتظار داشتیم که آقای خامنه ای این رو درک بکنه، در حالی که برعکس ایشون درک کرد، اومد مثلا خربوزه‌ای که بخوان قاچش کنن تازه یه شمشیر گذاشت این وسط که دوباره اینا رو خودی و غیر خودی بکنه و جدا بکنه از هم. و به نظر من اونجا تیشه به ریشه اون تغییراتی زد، نمیگم حتما اصلاحات، ولی اگر ایشون احترام گذاشته بود به اون رای دهندگان انبوه که هرگز در ایران جمهوری اسلامی ما نداشتیم، ممکن بود التیام پیدا کنه اون زخمی که الان ایشون به درستی بهش توجه کرد. آیا فکر میکنید که خیلی فرق عمده ای هست بین اتفاقاتی که ظرف سالهای گذشته دیدیم، اعتراضات مختلفی که دیدیم، با اونچه که ظرف روزهای اخیر میبینیم؟ منظورم نوع شعارها، نگاهی که در واقع ایجاد شده که صدر حکومت و سپاه رو خطاب قرار میده. خب البته ما شعارها رو بعضی وقتا مثلا در یه محافل کوچیک دانشجویی که یه چیزی میگفت و بعد میرفت، ولی ما الان مسئلمون به صورت خیلی عجیبی افراطی شده از طرف معترضین. حالا ما که در ایران نیستیم، ولی به هر حال میشنویم، گوش شنوا داریم، این همه وسایل ارتباطی وجود داره، مردمی که از ایران میان ما میبینیمشون، اینها همه فرق کردن، عوض شدن. البته طبقه متوسط نسبتاً بالا هنوزم فکر امنیت خودشه، دلش نمیخواد که ناامن بشه، از انقلاب تجربه آموخته. ولی مسئلهشون اینه که اگر حتی از ناامنی نگران هستن، دلشون تغییر میخواد به نظر. دلشون تغییر میخواد، ولی تا حالا هنوز اون پیوستگی کامل شروع نشده، ولی به نظر من پایه‌هاش
ریخته شد در همین دو هفته اخیر. من میخوام با اجازه شما یه صدایی رو پخش بکنم که دیشب اومد. آقای سجادی حتما شما همین رو بشنوید، چون این صدا صدای فائزه هاشمی هست و فائزه هاشمی کسی هست که به نظر میاد که ظرف سالهای گذشته سعی کرده همواره در واقع اون نگرانی هایی که هست رو به بهترین حالتی که میتونسته بیان بکنه. حالا خانم هاشمی چیزهایی میگه که حتی خود او هم که به نظر آدم تندی بود از زاویه خودش چنین حرفایی رو مطرح نمیکرد معمولا. من نمیدونم آیا این صدا الان آماده هست یا نه، اگه ممکنه پخش کنید بشنویم. آقای خامنه‌ای، شما تنها کسی هستین که میتونین بدون هزینه برای مردم و برای جامعه این تغییرات اساسی تو این قضیه بدین، یه تغییرات عمیق حادث بکنین در سیاست خارجیمون، در سیاست داخلیمون، با جایگزین کردن نگاه کارشناس و تخصصی به جای معیارهای امنیتی و حالا معیارهای دیگه‌ای که اصلا ربطی به مدیریت نداره. مشاور کاری گورباچف که زمانی که فهمید این سیاست ها راه به جایی نمیبره، روز به روز شرایط کشور و مردم رو در تمامی حوزه ها بجز سلاح و نظامیگری داره نابود میکنه. 30 سال حکومت، 30 سال یک سیاست، نتیجه شو داریم میبینیم دیگه. تغییر نیازه، اتفاقات جدید بیاد بیفته، به روز باید باشیم. چندین نسل که ایران رفتن و اومدن، ما هنوز با همون سیاست های اولی که داده همون موقع هم اشتباه بود داریم پافشاری میکنیم. ما نیاز به تغییرات جدی داریم. اگر شما به عنوان رهبر جامعه نخواهید این تغییرات رو بدین، خب بالاخره اتفاقات دیگه میفته. داریم میبینیم دیگه تا کی سرکوب، تا کی کشتن، تا کی زندان، بالاخره اینا هم همه روز پر میشه، اشتباه میشه. آقای سجادی، شما نظرتون چیه در مورد این حرفای خانم هاشمی؟ اتفاقا من میخوام بگم که سرکار خانم هاشمی به نوعی نمایندگی میکنه اون عرایض من رو از طرف طیف جامعه سکولار. درست حالا ایشون از یک خانواده مذهبی هستن که پدرشون یکی از اقتداران مسئولین در صدرت بالای حکومت بودن، ولی اتفاقا خود آقای هاشمی رفسنجانی و خانوادهشون به نوعی همون طیف سکولار رو عهده‌داری میکرده. اما مشکلی که من دارم ببینید واقعیت اینه که ما از 88 به این طرف دچار یک بحران بی‌اعتمادی شدیم که منجر به پمپ شدن رادیکالیسم در هر دو سوی میدان، هم از جانب حکومت هم از جانب معترضین شد. سرکار خانم کار اشاره کردن که بعد از 76 ما میخواستیم حرفمون رو به صورت مدنی بزنیم. البته من ببخشید مقدار از صدایشون از دست دادم، اما علیال اون چیزی که من فهمیدم اتفاقا من کسی بودم که در فردا انتخابات 88 که هنوزش اتفاق نیفتاده بود و شایبه تقلب مطرح شده بود، طی نامه‌ای که با آقای میرحسین موسوی نوشتم اونجا صراحتا یک جمله‌ای رو اذکر کردم که مؤید عرایض الان منه. به آقای موسوی گفتم که اینکه تقلب شده یا نشده به عهده شما، بریم پیگیری کنید، اما تحت هیچ عنوان مردم به خیابان نکشید، چرا که اکتیو شدن این گسل ضدیت آنتاگونیستی بین گروه‌های مذهبی و گروه‌های سکولار رو اگر اکتیو بشه آقای موسوی در اندازه‌ای نبود جمعش کرد. متأسفانه هم اتفاق هم افتاد و اون رادیکالیسم که ازش احتراز و اجتناب داشتیم تونست کف جامعه رو از دو طرف عهده بگیره که منجر به همون زخمی شد که عرض کردم خدمتتون. گذشته از اون که ما متأسفانه می‌خوام آقای سجادی عذر می‌خوام، من می‌خوام یک بار دیگه اینو به طور روشن از شما بپرسم. آیا شما می‌فرمایید که در واقع اون اختلافی که باعث در واقع تمام این ماجرا هست اختلاف مذهب و سکولاریسم هست، نه اختلاف طبقاتی یا اختلافات دیگه؟ چون به نظر میاد مثلا اون قشری که در آبان به خصوص به خیابان آمدن قشری هستند که نمیشه بهشون گفت قشر غیر مذهبی، اونها قشری هستند که به هر حال مسئله شون مسئله معیشت هست. اما از من عرض میکنم خدمتتون، من اینا رو طبقه بندی میکنم، به پکیجی نگاه نمیکنم. بله، درگیری هایی که در دی ماه 96 اتفاق افتاد با آبان گذشته با اعتراضات امروز هر کدوم طیف بندی خاص خودشو داره. بله، در آبان ما اعتراض طبقه پایین به وضعیت معیشتی بود که اتفاقا ترامپ صریحا اعلام کرده بود که از طریق افزایش تحریم‌ها به دنبال آشوب شهریه، چرا که آشوب شهری از طریق بحران معیشت پمپ شد و متضررترین کسی که در این بحران لطمه می‌خورد اقشار آسیب پذیر فقیر بود. اما جنس مطالبات طبقات سکولار مطالبات از نوع ثانویه است. من داشتم به این اشاره میکردم، ببینید بعد از 88 که ما اون زخم رو نتونستیم ترمیم کنیم، پریده آقای روحانی خودش به نوعی ترویج دهنده و تعمیق دهنده به این بحران بیعتمادی شد. چرا؟ به این اعتبار که ایشون در انتخابات با پمپ طبقات فزاینده به جامعه آن چنان شعارهای آرمانی اومد که یک امیر
بعد از اینکه به آخر ریاست جمهوری شدن دیدن 6 ماه بعد ما درگیری های دیمان 96 شروع شد. میخوام بگم که همین رادیکالیسم چه در طرف مقابل و چه در طرف اپوزیسیون، ما که بزرگترین مشکلات هم با اپوزیسیون خارج از کشور، مشکل اصلی ما اینه که شاید هم مشکل نباشه، شاید هم حس باشه. ببینید رژیم جمهوری اسلامی هرچ هست آلترناتیوی در خارج از کشور نداره، چه از حیث فرد چه از حیث مکتب، و متاسفانه اپوزیسیون خارج از کشور همواره به دلیل دور بودن خودشون از صحنه پمپ کننده رادیکال ترین مواضع بودن که ضرر اثرش به کف جامعه به جامعه خورده. حالا این که به کجا ختم میشه بحث جدی‌تریه که من حالا اون خاصی نمیدونم برنامه‌تون فرصتتون داره که حالا به قرجام ماجرا به کجا ختم میشه، اما از حیث آسیب شناسی من من میخوام اینجا دقیقا تفاوت خواهی میکنم. این بحث که در واقع همپوشانی این گروه های اجتماعی که در اعتراضات مختلف میبینیم و همینطور در خیلی در واقع نگاه جامعه تر اگه بخوایم بکنیم، همپوشانی این گروه ها با اونهایی که رفتن در واقع در تشییع جنازه آقای سلیمانی شرکت کردن، آیا همپوشانی بین اینها میبینید یا فکر میکنید اینها همه گروه های منفرد در واقع اجتماعی هستند که در هر بزنگاهی گروهی از اونها رو میبینیم؟ نه، من اصلا تصور نمیکنم. من فکر میکنم که از همه جامعه، ما اصلا اینجوری تجزیه نمیتونیم بکنیم جامعه ایرانو، که خب یه بخشش دیندار بودن، زمان شاه تحقیر شدن، بعد حالا آقایون اومدن، حالا بخش سکولار عصبانی هستن. خب یه جامعه ای رو که با این نگاه نمیشه که تا همیشه یک جور نگه داشت و امن خواست. طبیعی است که مردم یواش یواش سرکوب دیگه جواب نمیده، سکوت نمی کنن در برابرش. مسائل اقتصادی فرامونه. من به طور کلی برای اینکه زیاد وقت فکر نمی کنم داشته باشم، من میخوام بگم که این ساختار جمهوری اسلامی که آمده غربیل کرده و یه بخش بزرگی از جمعیت ایرانو از مشارکت دور نگه داشته، نه حزب مستقلی، اصلا من میگم خودم، نه حزب مستقل، من که خارج از کشوری نبودم، اونا باعث شدن خارج از کشوری بشم. اگه من یه حزب داشتم اونجا که میتونستم عضوش بشم، نمیتونستم بگیرنم، من یه نظری داشتم که به اون حزبم میخورد. بنابراین هیچ حرکتی نکرده برای اینکه همه جمعیت ایران رو بهش مجال بده تا اینها در زمان لازم حرف بزنه بدون اینکه دستگیر بشن. صحیح. یا مثلا در مجلس ما کدوم نماینده رو ماها داریم؟ اتفاقا همین حالا هم الان باز صحبت های رد صلاحیت ها و اینها مطرح است، ولی الان به نظر میاد که کاملا الان دیگه خارج از بحث هست. ولی بذارید به طور مشخص ازتون بپرسم، آیا فکر میکنید اون صحبت های خانم هاشمی رو شنیدید، فکر میکنید هرگز آقای خامنه ای رو میشه تصور کرد که تن بده به تغییراتی به اون شکلی که خانم هاشمی صحبتش رو کردن؟ من شخصا تصور نمی کنم، حتی تصور نمی کنم اگر یک ولی فقیه هم به جای ایشون، حالا در صورت مرگشون یا در صورتی که خودشون اصلا کنارگیری بکنن یکی دیگه بیاد، این هم جواب نمیده. برای اینکه این ساختار خیلی مشخص کرده داره چی میگه. داره میگه که برای من، خیلی مهمه به زبون ساده بگم نه حقوقی، برای ما کسانی اهمیت و احترام دارن که مکتبی هستن. یعنی یه ایدئولوژی رو میذاره جلوی ما که این ایدئولوژی مردم ایران رو از هم جدا میکنه، در اینکه وفادار به حکومت باشن یا ناوفادار به حکومت باشن. بنابراین خود ساختار حکومت ایجاد جدایی کرده و این خیلی خطرناکه. اتفاقا وقتی هم بخواد به هم بریزه، کما اینکه داریم میبینیم داره میره به اون سمت، این دوگانگی که شده حالا صدگانگی، برای اینکه انواع دیگری از تفکرها و طیف‌های سیاسی تو نسل‌های جوان اومدن که زمانی که ما بودیم سیاسی نیستن، خیلی قومیتی هستن. خیلی مهمه و ما واقعا اگه میخواست، اگر این سیستم، این نظام سیاسی خیلی اهمیت میداد به تمامیت ارضی، بایستی که برای اقوام رفاه به وجود میورد و نه اینکه محرومیت رو برای اونا. به نظر من این ساختار و این قانون اساسی قابل اصلاح نیست. میتونست باشه، ولی آقای خامنه‌ای جلوشو گرفت در یک زمانی و از این به بعد هم چوب همون مانعی رو خواهند خورد که ایجاد کردن و دیگه مجالی نیست. یکی اون بالا نشسته، آفیسایی رو که اداراتی دوائی رو که دوست داره
زیر مجموعش انتصابی هن همه. بله. یه بخش انتخابی هم داره که هممون خبر داریم که اون بخش انتخابی اول میشه که رئیس جمهور باشه، اول میشه اپوزیسیون نظام و بعدا میشه پوزیسیون و میره تو شکم همون انتصابی ها. خب با این سیستمی که اصلا انعطاف نداره چطوری میشه این همه خواسته های پر انعطاف مردم رو تامین کرد؟ آقای سجادی چطوری میشه؟ فرجام کار به کدوم سمت میره؟ من ابتدا بگم من به بدبینی سرکار خانم کار نیستم، با این تعبیر که ببینید صرف نظر از همه نارسایی های موجود در جامعه فعلی ایران از چه از حیث اقتصادی و چه از حیث اجتماعی و سیاسی، اما عملا سه تا گزینه رو میشه بهش تاکید کرد. ببینید خب الان سرکار خانم کار اگه شما کنم امریکا تشریف دارن، منم اونجا زندگی می کنم، حالا موقتا اینجا هستم، اما در همون امریکایی که مهد آزادی و دموکراسی معرفی میشه ما جنبش مکارتیزم رو داشتیم. در دهه 50 سناتور مکارتی تونستن با یک برخورد بسیار سنگین با حمایت دولت تمامی کمونیست ها رو از ساختارهای دولتی و حکومتی حذف کردن. این متاسفانه روی کردی هست که هنوز در اختیار 70 سال تقریبا از اون موقع میگذره آقای سجادی، دنیای دیگری هست. اونم کار بدی کردن. اجازه بده من عرض کنم شما بخواد باشم گزینه‌ای که شروع گفتم. خب بنابراین یک گزینه مکارتیزم اسلامی که نه توصیه‌اش رو می‌کنم نه پیشنهادش رو، ولی به هر جهت یک گزینه است که حکومت به یک سیاست رو عدس بده و یک برخورد خشن برای پاکسازی سیستم انجام بده. اما گزینه دوم گزینش سازش خارجیه که پدیده ترامپ نشون داد که کاخ سفید ثبات مدیریت نداره و آقای روحانی دیدیم که تمام قد وارد مذاکرات برجام شد اما با یک تغییر مدیریت در کاخ سفید همه اون بافته ها پنبه شد. من معتقدم گزینه سوم برخلاف خانم کار هنوز موجوده، چیز عجیبی نیست. سیستم و اپوزیسیون باید به سازش برسن. من اینجا تاکید می‌کنم متأسفانه در اکثر برنامه‌های شما یا دیگر رسانه‌ها از کلمه مردم استفاده می‌کنن. ببینید ما حق نداریم مردم رو مصادره کنیم. به هر جهت جمهوری اسلامی پایگاه مردم خودش رو داره، مخالف مردمی خودش هم داره. کما اینکه در تشییع جنازه اخیر سپهبد سلیمانی دیدین که چه خیلی گسترده‌ای از شیعیان ایشون در تمامی شهرها اون جور بیتابی کردن. اما این به معنی نیست که خاطر مقابلم حقی نداره. من معتقدم راه حلش سازش اجتماعی، کما اینکه همین الان ما در اسفند ماه انتخابات پارلمان رو داریم و این اتفاقا به زنگای خوبی که حکومت از این فرصت بهره ببره با سیاست بیشتری. آیا فکر نمی‌کنید که این اتفاق اخیر، این اتفاقی که در مورد در واقع هواپیما افتاد و چند روز لاپوشانی، عدم در واقع صداقت، خیلی به اعتماد همون طیف‌هایی که معمولاً هم رأی می‌دادن صدمه زده؟ شما اظهار نظرهای می‌شنوید که معمولاً نمی‌شنیدید. بله من خودم به نظر میاد که ما فعلا ارتباطمون با ایشون قطع شده. شما نظرتون چیه در این مورد؟ من تصور میکنم خب ایشون الان به ما مژده دادن که انتخابات مجلس در راه به زودی. کدوم مجلس؟ این مجلس دیگه مورد اعتماد مردم نیست. مجلسی که میگه که من اصلا خبر ندارم از قیمت بنزین، خبر ندارم از این اتفاقاتی که افتاده، این که دیگه مردم بهش تکیه نمیتونن بکنن. ما نمیگیم که رأی نمیدن، ما اصلا نمیدونیم، شاید هم برن رأی بدن، ولی این مجلس مجلسی نیست نمایندگی مردم ایران رو داشته باشه. مجلسی است که نمایندگی بخشی از مردم ایران داره. تازه نمایندگی اون بخش هم که داره اونم کاملا گزینشیه. یعنی میرن میبینن که در مثلا پیشینه اینا مبادا یک کلمه انتقادی. خب از اگه خیلی سریع بگید در حد یه دقیقه که یه دقیقه به آقای سجادی بدیم، فرجام کار به نظر شما به کدوم سمت میره با توجه به شرایطی که فرجام کار اگر که یک عقل، خب خیلی سخته که آدم اینو امیدوار باشه، یک عقل خیلی والایی در خود همین سیستم وجود داشته باشه که این مسائل رو تحلیل کنه، به درستی تحلیل کنه، نه اینکه هی بخواد بگه اونجا گردن تقصیر شاه بوده، حالا اینجا نمیدونم تقصیر ترامپه. اگه بخوان تقصیرها رو فقط گردن کسان دیگه بندازن، همین آش و همین کاسه و آخرم متلاشی میشه. ولی اگر بخواهن درست به خودشون توی آینه نگاه کنن، من دیگه فرصت نیست که جزئیات بگم، میبینن اقتصاد که خرابه، فرهنگ سازی که خرابه، بیکاری که بسیار وسیعه، وضعیت زنان که بسیار بد از نظر حقوق انسانی، وضعیت محاکمات فعالان مدنی که بسیار بده و هیچ کدوم از موازین عادلانه در محاکمات مراعات نمیشه
و هیچ کس هم حق نداره انتقاد بکنه. اجازه بدین آقای سجادی، وقت کم هست، میخواین جمع‌بندی بکنید؟ بحث ما به اونجا رسید که شما گفتید که حکومت هم طرفداران خودش رو داره و من گفتم که بخش عمده‌ای از اونها هم به نظر میرسه در این قائله اخیر ریزش کرده. عرض میکنم قطع شد عرض بنده. بله، بنده الان در تهران زندگی میکنم و مواجه هستم با کسانی که دوچار چنین شبهه‌ای شدن، اما همون اقشاری که دلبسته به نظام جمهوری اسلامی بودن و الان هم احیانا به خاطر این مسائل هواپیما دوچار دلزدگی شدن، اما در تحلیل نهایی اگر در موضع تخیر قرار بگیرن، قدر مسلم بین جمهوری اسلامی با جایگزینش طرف جمهوری اسلامی میگیرن، چون در واقع جمهوری اسلامی ملجا و پناهگاه و مشروعیت دهنده به اونها بوده به صورت دوجانبه. من برخلاف صحبت خانم کار که الان مجدد باز تکرار کردم که اصلا مردم حرف نزنیم، ولی باز ایشون در فرموندن که مجلس نماینده کدوم مردم رو داره. ببینید، ما حق نداریم مردم رو مصادره کنیم. این مردم طیف‌های گسترده‌ای دارن و هر کدومشون هم مطالبات خاص خودشون دارن. رویکرد و راهکاری که من توصیه می‌کنم سازشی است که باید انتخابات اخیر آینده میتونه این فرصت رو فراهم کنه. نمونه شده شورای نگهبان که اگر یک مقدار با ایسد اجازه بده اون نیروهای مخالفه که به صورت متعارف با سیستم چالش میکنن وارد سیستم بشن، به مراتب بهتر از اونه که بازی در دست اپوزیسیون براندازی قرار بگیره که با کلیت نظام مشکل داره. ممنونم از شما آقای سجادی و خانم کار اینجا، متشکرم از هر دوی شما. این از اون بحثایی که میشه ساعت‌ها بهش ادامه داد، اما ممنونم از شما که با این سفیده ویژه همراه ما بودید. شب و روزتون خوش.